درود به شنونده‌های گرامی، راغبان ادبیات. با توجه شما عزیزان، کتاب قهرمان تاجیکستان استاد صدرالدین عینی نمونه ادبیات تاجیک در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجانقول. گفتاری 18. علامه عینی با رساله و مقالات زیادش در خصوص زندگی و ایجادیات شخصیت‌های علم و معرفت و سیاست و دولتداری مردم را با گذشته پر افتخار و فرزندان نیکنام ملت آشنا ساخت. آنها را با تاریخ عبرت آموز و پر افتخار خود پیوست. مردم با نگاه زیرکانه و خردمندانه عینی از برار و ناکامی‌های نیاگان در نبرد زندگی آگاه شدند. امام علی رحمان. ملا مشفقی. گلشنی دهر که جز خار و جفا نیست در او، آزمودند بسی بوی وفا نیست در او. به دل عیش و طرب صد غم و محنت دارد. من چی گویم که چه ها هست و چه ها نیست در او. تیغ تقدیر در آن دم که در آید ز نیام، چاره غیر از سری تسلیم و رضا نیست در او. چون در این بزم به چنگ اجل افتد کارت، توشه گیر که قانون شفا نیست در او. دل نمی خواهد و امکان فنا دارد عمر می خواهد و امید بقا نیست در او. قوت شهزاده آفاق دلیل است بران که وفا نیست در ایام جهانی گذران. به عدم لاله رخی از چمنی خانی رفت، ناشکفته گلی از گلشنی خاقانی رفت. آه از آن شمع که پروانه او جانها بود، از شبستانی سرا پرده سلطانی رفت. باغ فردوس برآراسته دید از حوران، هوسی کرد به یک باره به مهمانی رفت. صدفی دیده پر از خون شده بود، چون نشود که ز درجی شرفان گوهری نیسانی رفت. عشرت آباد جهان کلبه احزان گردید، چون سوی مصر فنا آن مه کنعانی رفت. این چنین ماتم جانسوز نخواهد بودن،
گریه را بهتر از این روز نخواهد بودن. نمونه از ساقینامه. بیا ساقی آن آبی کوثر مآب که زد طعنه بر چشمه آفتاب. به من ده که آبی بر آتش زنم، در این صبح پیری دمی خوش زنم. مغنی چونی بر سری آتشم، نوایی برآور که آهی کشم. به یک مد آهی نی جان فزای، دری بختی سرمد برویم کشای. بیا ساقی آن باده محترم، زی خمخانه قدس و دیر قدم. به من ده که در بزم افلاکیان، قدم مانم از عرصه خاکیان. مغنی دفی حال مانند کو، قمر نسبت و زهره پیوند کو. که بر قول من چون نیابی عمل، به عشق غزال سرایی غزل. بیا ساقی آن لعل یک پاره را، که یاقوتی رخشان کند خاره را. به من ده که آن نوری چشم و چراغ، بود بهتر از گوهری شب چراغ. بیا ساقی آن نایبی جام جم، به زیری نگین از عرب تا عجم. به من ده که بازوی زوری دهد، بساط سلیمان به موری دهد. مغنی اگر شد مرقع گرو، به جامی فروزان تر از ماه نو. زی ابریشمی تار و مزرابی عود، لباسی طرب را بود تار و پود. بیا ساقی از آن مسیحی طرب، که از مریمی تاک دارد نسب. به من ده که یاقوتی ترساوشی، فکنده است در جان من آتشی. مثلثی مرکب از اختراعات مشفقی است. روزی که به سودای تو افسانه شدم، بر شمع تمنای تو پروانه شدم. افتاد نگاهی ز عنایت به منت،
از خویش به غمهای تو بیگانه شدم. چشمی تو دلم ربود و دیوانه شدم، از خنده پنهانی و منکر شدنت. نی ماه بر افق جمالت بینم، نی مهر چو حسنی بی زوالت بینم، نی آب حیات را به لطف دهنت. نی مشک ختن به رنگ خالت بینم، نی سروی چمن به اعتدالت بینم، نی در رخ گل طراوتی یاسمنت. شد مشفقه از داغ جنون شیدایی، گردید به بازار غمت سودایی، در شیوه جادوان پرمکر و فنت. تو شاخی گلی در چمنی رعنایی، هم لاله رخی به گلشنی زیبایی، او عاشق زاری عندلیب چمنت. غزل. تا شد زی جنون راه عدم مرحله ما، زنجیری صفی مور شده سلسله ما، بر چهره ما اشک پیاپی ز فراقت، در بادیه عشق بود قافله ما، در پرده دل آتش سودای تو داریم، می کن حذری از شرر مشعله ما. با هیچ کس از جور تو ما را گله نیست، ما هیچ کسانیم چه باشد گله ما. تا مهر تو شد مانع مشغولی عالم، شغلی نتوان یافت به از مشغله ما. چون مشفقی از عزت کونین گذشتیم، بی حاصلی ما نگر و حوصله ما. غزل. چاک
کردم پیرهن زان سروی سیمین تن جدا. من جدا نالیدم از هجران و پیراهن جدا. همچو گل دستم به خون آلوده شد از بس که من در غمت خاری ملامت کردم از دامن جدا. دولتی دیدار خوش باشد اگر روزی وصال آستین گردد ز چشمی خونفشانی من جدا. بر اسیران چون نظر اندازی و تیر افکنی رحم کن بر من نگاهی ناوک افکن جدا. مشفقی دور از سری کویت دلی خرم ندید. غنچه هرگز نشکفد چون گردد از گلشن جدا. مطلع چون شمع شب از سوز دل افروخته بودم. گر یار نمی کشت مرا سوخته بودم. مطلع نیست آن مه را به ما غیر از جفا دانسته ایم. او نمی داند طریقی مهر ما دانسته ایم. در دلی شب رو به مهنت خانه من داشت غم. شعله زد آهم چراغی پیش راهش داشتم. قدر آن شبها ندانستم که تا مه می نشست چشم خود روشن بروی همچو ماهش داشتم. غزل تازه غم چاک زدم جیب شکیبایی را. عشق بنمود به من کوچه رسوایی را. زیر خاکم ز ملاقات رقیبان بهتر به جهانی ندهم گوشه تنهایی را. هر دمی شاخ گلی تازه برنگی دیگری از کی آموخته ای این همه رعنایی را. قدم از فرق به سودای وصالت کردم. از قدم فرق نکردم سری سودایی را.
غیر خونابه حسرت که کشاید ز دلم، از گلستان چی کشاید من سودایی را؟ مشفقی از قدم یار مرو جای دیگر، که قبول نبود بنده هر جایی را. غزل. در غمت دل را فگار و خسته می گوییم ما، اهل دردیم این سخن دانسته می گوییم ما. بر دلی ما آنچه از طاق دو ابرویت گذشت، با خود از دیوانگی پیوسته می گوییم ما. می روی تند و دعاگویان ز دنبال تواند، وه که می رنجی اگر آهسته می گوییم ما. گفتم ای گل آن دهن را پسته خندان بگو، این سخن گفت از دهانی بسته می گوییم ما. رشته جان رقیبان بر سری کاکل مبند، فتنه خواهد شدن سربسته می گوییم ما. هر کسی پرسد ز اشک ما جوابی این سخن، چهره از خونابی حسرت شسته می گوییم ما. مشفقی هر کس چی داند مستی و وارستگی، با گرفتارانی از خود رسته می گوییم ما. غزلی که سر تا به پایش مثل این غزلی خوب لطیف و روان افتد کم است. گفتارها در وصف علامه صدرالدین عینی. اینک در نظرم صدرالدین عینی هم هست و هم نیست. آره، آن سیمای سرشار از ذوق و قریحه و دانش، آن بیان شیرین دلانگیز، آن چشمان پرفروغ آرام بخش در این جهان نیست. اما آثار مردی که سراسر زندگی را وقف خدمت به آدمی زادگان کرد و پرتو بر جهان معرفت تافت که هرگز فرو نخواهد نشست، در میان هست و خواهد بود و جاودانه خواهد شد. سعید نفیسی. چشم و ابرو او دهانت دلکش است. روی مای چشم و ابرو او دهانت دلکش است. قد بست و قبقب و خالی لبانت دلکش است. قد بست و قبقب و خالی لبانت دلکش است.
ی ابرویت کمانم ما کمانت جان فضاست تیغ میجگاه ند سینانم ما سینانت دلکش است تیغ میجگاه ند سینانم ما سینانت دلکش است پیش پس میلان کنیم قامتت بس دل رباست هر طرف هم کردنیم و میانت دلکش است الغرض سر تا به پایت کان حسنی دلبریست نیست حاجت گفته اینت یا که آنت دلکش است نیست حاجت گفته اینت یا که آنت دلکش است روی مایم چشم و ابرو دهانت دلکش است шунавандаҳои арҷманд, шумо гуфтори 18-ро аз рӯи китоби устод Садриддин Айнӣ намунаи адабиёти тоҷик дар қироати корманди шоистаи Тоҷикистон Ализода Абдурашид Хоҷамқул шунидед. Коргардони гуфтор Шералӣ Навзалӣ.